کپی ترید ابزار جدیدی تو بازار ارز دیجیتال که میتونه سود بی دردسری رو برای شماها ایجاد بکنه یا اینکه سرمایه‌تون رو به شکل کلی توی این بازار از بین ببره. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و خیلی خوشحالم که توی این ویدیوی آموزشی در خدمتتون هستم. کپی ترید ابزار جدیدی هستش که تقریباً 1-2 سالی هستش که توی بازار ارز دیجیتال و صرافی‌های این حوزه وارد شده و شماهایی که توی حوزه ارز دیجیتال و بحث ترید کردن دانش و اطلاعات کافی ندارید، یعنی نمیتونین تحلیل بکنین یا اینکه نمیتونین به شکل درستی ترید انجام بدین، میتونین از طریق این ابزار معامله‌گرهای حرفه‌ای که داخل اون صرافی دارن معاملات خودشون رو انجام میدن کپی بکنید و در واقع توی سود و زیان اونها شریک بشین. ولی یه سری ریزکاری‌ها داره که اگر به اونها به درستی توجه نکنین عملاً باعث میشه که سرمایه‌تون به شکل کلی توی این بازار از بین بره. اولین نکته مهمی که شما باید اون رو بررسی بکنین اینه که صرافی‌های بزرگ رو برای ورود به حوزه کپی ترید انتخاب بکنید. مثلا الان توی تصویر شما دارین رتبه بندی صرافی‌های مختلف این حوزه رو مشاهده می‌کنید. طبیعتاً هر چقدر رتبه یه صرافی بالاتر باشه یعنی جایگاهش توی این حوزه مستحکم‌تر هستش. ما میتونیم با اعتماد بیشتری داخل اون صرافی وارد بشیم و حالا اگر خدمات کپی ترید هم داره ازش استفاده بکنیم. طبیعتاً هر چقدر که میایم پایین رتبه پایین‌تر به این معنی هستش که اون صرافی خیلی جایگاه بزرگی بین معامله‌گرها و افراد حرفه‌ای داخل این بازار نداره. حتی اگر ابزار کپی ترید رو هم ارائه کرده باشه ممکنه که داخل اون صرافی که رتبهش خیلی پایین هست این ابزار به صورت دستکاری شده ارائه شده باشه. یعنی چی؟ یعنی من و شما میریم داخل صرافی یه معامله‌گر رو میبینیم زده که ظرف 1 ماه گذشته این معامله فرضاً 1000% سود به دست آورده. خیلی خوشحال میشیم، سریع میریم معاملات اون رو کپی میکنیم، ولی در کمال تعجب میبینیم که کل سرمایه‌مون از بین رفت یا اینکه اون معامله‌گر رو داره به ما نمایش میده که سود کرده. توی 30 روز بعدی که ما داریم معاملاتش رو کپی میکنیم توی پلتفرم صرافی داره نمایش میده که سود کرده، ولی من و شما روی حساب خودمون هیچ سودی رو احساس نمی‌کنیم. اتفاقا می‌بینیم که سرمایه‌مون هی داره کاهش پیدا می‌کنه، این سرمایه‌مون داره از بین میره. پس مراقب باشین که سراغ هر صرافی برای بحث کپی ترید نرید. بهترین صرافی‌هایی که در حال حاضر میتونین برای خدمات کپی تریدشون اقدام بکنین صرافی‌هایی هستن که رتبهشون بالاتره، که حالا بعضی از صرافی‌ها هم قاعدتاً به من و شمای کاربر ایرانی خدمات ارائه نمی‌کنن دیگه. مثلا بایننس، صرافی‌هایی مثل اوکی ایکس، مکسی، صرافی کوکوین، اینها الان صرافی‌هایی هستن که به ایرانی‌ها خدمات ارائه نمی‌کنن، یا حتی صرافی بینگ ایکس. صرافی که الان میتونیم واردش بشیم از خدماتش استفاده بکنیم یکی صرافی البنک هستش که اینجا توی تصویر هم دارم بهتون نمایش میدم. صرافی بعدی صرافی XT هستش که می‌بینید جزء رتبه‌های بالای سایت کوین مارکت کپ هم هست. صرافی سوم هم صرافی توبیت هستش. این 3 تا صرافیایی هستن که میتونین از خدمات کپی تریدشون هم استفاده بکنید. حالا بیایم با هم دیگه به عنوان نمونه توی صرافی البنک خدمات کپی تریدش و همینجور معامله‌گرهایی که این خدمات رو دارن ارائه میکنن با هم دیگه به شکل ریزتری بررسی بکنیم. خب من وارد پنل کاربری خودم داخل صرافی البنک شدم و اگر دقت بکنین همین بالا گزینه‌ای تحت عنوان کپی ترید وجود داره. اگر من روی اون کلیک بکنم وارد صفحه‌ای میشم که معامله‌گرهای مختلف رو اینجا به من نمایش میده با سودهای متفاوت. اگر دقت بکنین از 800%، 500%، 200% یا همین قسمت بالا 20000%، 1400%، 27000% و درصدهای مختلف اینجا وجود دارن. بیایم چند تاشون رو با همدیگه بررسی بکنیم که یه سری نکات ریزتر رو هم بهتون بگم. مثلا همین معامله‌گری که 27000% سود کرده، اگر دقت بکنین پایین اسمش یه عددی رو نوشته 954 از 1150. این در واقع داره به ما میگه که چه تعداد معامله‌گر اومدن این فرد رو کپی کردن، دارن از معاملاتش استفاده میکنن. اگر من روی این صفحه کلیک بکنم وارد جزئیات کاملتر این معامله‌گر میشم که اینجا PNLش رو توی 30 روز اخیر به من نمایش میده. اگر دقت بکنید این معامله‌گر به تازگی
وارد خدمات کپی ترید شده و کمتر از 30 روز از عمر این خدماتش یه جورایی داره میگذره و اگر نگاه بکنید خیلی سریع تونسته این حسابه رو رشد بده. ولی یه مقدار که پایین‌تر میایم موارد خطرناک این معامله‌گر رو به ما نمایش میده. مثلا این قسمت بالا نوشته وین ریت، اگر نگاه بکنید 26% هست. وین ریت معامله‌گر 26%. شما اگر خودتون یه سکه رو بردارید شیر یا خط بندازین بخواید وارد معامله بشین، وین ریت 50% میتونین باهاش به دست بیارین. بعد این معامله‌گر وین ریتش 26%. من نمیگم برین سراغ معامله‌گری که وین ریت 90% 95% داره، ولی معامله‌گری که دیگه وین ریتش 26% هستش یعنی فاجعه. یعنی معامله‌گری که شما اگر از معاملاتش بخواید استفاده بکنین، خدماتش رو بخواید کپی بکنین، باید انتظار این رو هم داشته باشین که خیلی راحت سرمایه‌تون نابود بشه. یه مقدار که پایین‌تر بیایم نوشته کوپیرز پروفیت و اگر نگاه بکنین عددش منفی هستش. یعنی معامله‌گرهایی که اومدن از معاملات این معامله‌گره استفاده کردن در نهایت حسابشون منفی شده، ضرر کردن مجموعاً. یه مقدار که پایین‌تر بیایم درادان حساب رو هم بهمون داره نمایش میده. ماکسیموم درادان حسابش 8%. خب این اوکیه، ولی با توجه به مواردی که قبلتر از این معامله‌گر دیدیم عملاً یعنی فاجعه وجود داره، بهتره که معاملاتش رو کپی نکنیم. حالا اگر توی قسمت اوردر هیستوری هم شما وارد بشین میتونین جزئیات معاملات قبلی همین تریدر رو به شکل کاملی مشاهده بکنین. داره بهتون میگه که با چه میزان سرمایه‌ای روی چه ارزی با چه لورجی وارد معامله شده. مثلا همین معامله اخیرش روی بیت کوین بوده با لورج کراس 50 $20 سود گرفته با مارجین تقریبا $99. یه مقدار پایین‌تر میایم اتریوم بوده، همه رو با لورج‌های 50 داره میزنه و اگر نگاه بکنین اکثرا سودایی که گرفته سودای کوچیک کوچیک بوده که احتمالاً ضررای بزرگی هم داشته که وین ریتش 26% بوده. همینجوری اگر بیایم پایین میتونین کاملتر این معامله‌گر رو بررسی بکنیم. میبینید که اینجا داره خودش رو نشون میده چند تا ضرر پشت سر همو داشته. خب از این معامله‌گر عبور میکنیم چون شرایط ایدئالی برای کپی کردن نداشتش. خب این معامله‌گرمون بود. بریم معامله‌گر دیگه. مثلا اینجا که اسمش جی جی هستش 110 نفر از 2000 نفری که ظرفیت داره اومدن کپیش کردن. پی ان ال 30 روز اخیرش هم 1000 و تقریبا 400% بوده. خب بریم بررسیش بکنیم ببینیم شرایطش چجوری بوده. این معامله‌گر برخلاف قبلی وین ریتش 73% بوده. اونهایی هم که اومدن کپی کردن تا الان حدوداً $2100 سود به دست آوردن. یه مقدار که پایین‌تر بیایم ماکسیموم درادان حساب رو داره نمایش میده. من روش کلیک کردم که بدونین کدوم قسمت منظورم هستش. اگر نگاه بکنین ماکسیموم درادان حساب 112% هستش. یعنی همین جوری این معامله‌گر رفته توی سود، رفته توی ضرر، رفته توی سود، رفته توی ضرر و این اصلا خوب نیستش. اگر نگاه بکنی اینجا هم توی پی ان ال حسابش کامل این موضوع مشخص هستش. اوردر هیستوریش هم اگر نگاه بکنید حالا الان درست برامون لود نکردش، اونجا هم میتونستیم کامل این موضوع رو متوجه بشیم که این معامله‌گر هم خیلی گزینه مناسبی برای کپی کردن نیستش. خب بیایم با هم دیگه یه معامله‌گر دیگر رو هم چک بکنیم. مثلا این معامله‌گر می‌بینین که توی 30 روز اخیر 10,000% سود داشته. وین ریتش 55% بوده. سود کپی کننده هاش منفی $7,000 بوده. درادان حسابش 12% بوده. حالا یه گزینه‌ای که شما بهتره حتما چکش بکنی پروفیت شیرینگی هستش که روی اون حساب وجود داره. یعنی چی؟ یعنی اگر معامله‌گر توی معاملاتش سودی به دست بیاره بخشی از اون سود میرسه به حساب خودش، بخش دیگه ایش به شماها میرسه که برای این معامله‌گر درصدش روی 10% تنظیم شده. ولی از اونجایی که اکثر کپی کننده های اون منفی بودن یعنی خب معاملات خوبی رو به اشتراک نذاشته دیگه. حالا الان درست این قسمت اوردر هیستوریشو برای ما نمیاره که چک بکنیم. حالا خود ما هم توی بازار ارز دیجیتال تو صرافی البنک خدمات کپی ترید خودمون رو تقریبا 100 روزی هستش که راه اندازی کردیم و توی این بازه زمانی تونستیم حسابمون رو به شکل منطقی رشد بدیم.
تقریبا تو این بازه زمانی 100 روزه تونستیم حول و حوش 90 تا 95% حسابمون رو رشد بدیم. حالا بیاین با هم دیگه حساب خودمون و خدمات کپی تریدی که داریم که البته به شکل اختصاصی و خصوصی ارائه میشه رو بررسی کنیم. خب این حساب کپی ترید خود ما هستش که به شکل خصوصی ارائه میشه و اگر نگاه بکنین توی 30 روز اخیر PNL این حساب 48% بوده. سودی هم که دنبال کننده های ما به دست آوردن اینجا مشخصه که مثبته. وین ریت حسابم که 77% هستش. درادان حسابم اگر نگاه بکنین حدوداً 12% هستش، 11.9 هست. اگر قسمت PNL رو هم نگاه بکنی یه رشد منسجم و منطقی وجود داشته که بر اساس اون این ماکسیموم درادان هم شکل گرفته. مثل معامله‌گرهای قبلی نیستیم که نوسان خیلی زیادی داخل حساب ایجاد کرده باشیم. اگر قسمت اوردر هیستوری رو هم با هم چک بکنی، همونجور که مشاهده می‌کنی معاملاتی که انجام دادیم اولا روی ارزهای بزرگ مارکت بوده و از همه مهمتر اومدیم با لورج های کم و معقول مثل 1 2 3 یا حتی 5 این معاملات رو باز کردیم و این سود و زیان هایی که شما تو 30 روز اخیر مشاهده کردین بر اساس همین معاملات بوده و در واقع ما داخل حساب خودمون سعی کردیم به جای اینکه روی درصد بالای رشد سرمایه تمرکز بکنیم روی این تمرکز داشته باشیم که با مدیریت دقیق ریسک و مدیریت سرمایه بتونیم حساب رو توی بلند مدت به شکل منطقی رشد بدیم و مثل معامله‌گرهای دیگه نیستیم که فقط توجهمون توی کوتاه مدت باشه. چیزی که الان روی تصویر مشاهده می‌کنی جزئیات یکی از معامله‌گرهای پر سر و صدایی به اسم جیمز هست که تقریبا توی 2-3 ماه اخیر تو صرافی هایپر لیکوید سر و صدای زیادی به پا کرده بود. اگر نگاه بکنین همین الان این معامله‌گر توی ضرر سنگینی هستش، 19 میلیون دلار توی ضرر هستش و تو اوج بازار هم تقریبا تونسته بود سرمایه خودش رو نزدیک به 82 میلیون دلار رشد بده. حالا اگر اینجا درست برای ما بیاره این رو میتونیم مشاهده بکنیم. تو اوجش تقریبا 82 میلیون دلار حسابش رو توی سود برده بود، ولی تو مدت کوتاهی ظرف چند روز کل این سرمایه رو داخل بازار از دست داد و دوچار ضرر سنگینی شد. حالا دلیل این اتفاق چی هستش؟ یه سری از معامله‌گرها توی بازار ارز دیجیتال به شکل غیر منطقی معاملات خودشون رو انجام میدن. چطوری؟ با ریسک ریواردهای غیر منطقی معامله باز میکنن بدون توجه به استراتژی شخصی که دارن، بدون توجه به قوانین مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه و همینجور با لورج های فضایی و بالا که اگر نگاه بکنین این معامله‌گر هم از این موضوع مستثنا نبوده. اگر اوردرهاش رو درست چک بکنین همین اوردری که همین الان باز کرده با لورج 40 اومده یه معامله رو روی بیت کوین باز کرده و همینجوری حسابش بیشتر و بیشتر توی ضرر فرو رفته. یه جورایی انگار دنبال این هستش که فقط سریعتر اون ضرر رو جبران بکنه. زمانی هم که توی سود خیلی بزرگی فرو رفته بود انقدر طمع کرد، انقدر به اون پوزیشن های معاملاتی خودش اتکای بیش از حد کرد که در نهایت وارد همچین ضرر سنگینی شد. و اگر شماها بخواید صرفاً با توجه به عدد سودی که برای معامله‌گرها توی قسمت کپی ترید صرافی یا ارائه میشه اونها رو کپی بکنین، اونها رو دنبال بکنی، یه همچین سرنوشتی در انتظار خود شما هم هست. خیلی راحت توی کوتاه مدت سرمایه‌تون رو از دست میدید. شاید توی مدت زمانی سرمایه‌تون رشد بکنه، توی مدت زمانی از یه سود جذابی هم استفاده بکنید، ولی در نهایت اونهایی توی بازار مالی موندگار هستن که قوانین درستی برای خودشون دارن، با مدیریت دقیق ریسک، با مدیریت سرمایه و با اتکا به استراتژی شخصی که دارن معاملات رو انجام میدن. اگر توجه بکنین توی صحبت‌های قبلی گفتم که ما توی 30 روز اخیر حدوداً 50% PNL حسابمون مثبت بوده. اگر قرار بودش که ماهانه 50% روی حساب سود به دست بیاریم، قاعدتاً توی دوره زمانی 3 ماهه و حالا بازه 100 روزه ما باید 150% روی حساب سود می‌کردیم دیگه، ولی اینجوری نبوده. توی بازه زمانی 100 روزه حساب رو تقریباً تونستیم 90 تا 95% رشد بدیم. دلیل اصلیش اینه که یه سری از روزهای معاملاتی که داشتیم روزهای خوبی نبودن. معاملاتی که داشتیم وارد ضرر شدن، استابلاس معاملاتمون فعال شده. این یه چیز طبیعی توی بازارهای مالی هستش. زمانی که این اتفاق میفته شما باید یه مدت زمانی از بازار خارج بشینین،
معاملاتی که داشتین رو با دقت بررسی بکنین. وقتی که این کار رو کردین، شرایط بازارم مساعد شد، حالا بیاین دوباره با اتکا به استراتژی که دارید معاملات خودتون رو انجام بدین که هم بتونین اون ضرر رو جبران بکنین، هم بتونین حساب خودتون رو وارد پروسه سود کنین. پس اگر میخواین توی بازار ارز دیجیتال از خدمات کپی ترید استفاده بکنین، حتما به نکاتی که بهتون گفتم توجه ویژه‌ای داشته باشین که سرمایه‌تون رو توی این بازار راحت از دست ندید. اگر هم میخواین از خدمات کپی ترید مجموعه ما استفاده بکنید، این خدمات به شکل انحصاری و خصوصی ارائه میشه. من اگر اسم کپی ترید خودمون داخل صرافی البنک رو هم توی این ویدیو بهتون نمایش بدم، شما نمیتونید از خدمات کپی ترید ما استفاده بکنید. چرا؟ چون یک کد یک بار مصرف لازم هستش که اون رو باید از پشتیبان ما دریافت بکنید، داخل حسابتون بزنید که بتونید از خدمات کپی ترید ما استفاده بکنید. اگر تمایل دارین که عضو کپی ترید ما بشین، میتونید توی پشتیبانی واتساپمون که شمارهش اینجا براتون زیرنویس شده پیام ارسال بکنین. جزئیات کامل و اطلاعات کامل در این زمینه رو براتون ارسال میکنم. یکی از رازهای بزرگ موندگاری توی بازارهای مالی اینه که شما قوانین مدیریت سرمایه رو به خوبی رعایت بکنید. قبلا یه سلسله ویدیوی آموزشی ضبط کردم و براتون منتشر کردم و اومدم کامل در ارتباط با مدیریت سرمایه، استراتژی ریسک کردن، استراتژی سیو سود بهتون آموزش دادم. پیشنهاد میکنم این ویدیوها رو حتما ببینید که بتونین توی بازارهای مالی سودهای جذابی رو به دست بیارید.